ژاپن کشور عجیبیه. این چیزیه که خیلی شنیدیم. من خودم کنجکاوی دارم نسبت به ژاپن. اصلا دنبال همین کنجکاوی مسیرم افتاد به پادکست لوسی، به اون کتاب و اون قصه. بعدن هم همون داستان اتفاقا کنجکاویم رو شدیدتر و بیشترم کرد. من علی بندری هستم. این کانال یوتیوب بی پلاسه. در این ویدیو می‌خوایم خیلی مختصر و کلی درباره ژاپن صحبت کنیم و از این بگیم که ژاپنیا از کجا آمدن اصلا. وقتی درباره ژاپن چیز میخونیم، یکی از اولین چیزایی که جلب توجه میکنه اینه که درست معلوم نیست انگار که این مردمانی که در ژاپن هستن اولیاشون از کجا آمدن اینجا. این زبان ژاپنی که اینقدر با زبانهای دور و اطرافش فرق میکنه، این چطوری درست شده؟ از کجا آمده؟ از کی تأثیر گرفته؟ یه نکته‌ای که وقتی درباره ژاپن شروع میکنیم به خوندن توجه رو جلب میکنه اینه که ژاپن خیلی کشور یک دستیه. هم از نظر بیولوژیک هم از نظر فرهنگی خیلی همگنه. در واقع بجز یه گروه کوچکی به نام آینوها که در شمال ژاپن، شمالی ترین جزیره ژاپن هستن، بقیه ژاپنیا خیلی تفاوتی شما توشون نمیبینی در نگاه خیلی کلی دیگه. یه چیزی هم که بیشتر و بیشتر داره جا میفته، هرچند خود ژاپنیا خیلیاشون خوششون نمیاد ازش، اینه که اصلا ساکنین اولیه ژاپن همینا بودن. بعدن اینا تحت هجوم قبایل دیگری قرار گرفتن که اونا کشاورزی بلد بودن و اینا بلد نبودن خیلی. اینا کارچی گردآورنده بودن بیشتر و اونا از جنوب وارد ژاپن شدن. اینا رو که از نظر تکنولوژی و اینا عقب‌تر بودن هی هول دادن بالا تا اینکه اینا نهایتا رفتن موندن توی اون نقطه بالا. اینایی که از جنوب وارد شدن از کجا آمدن؟ نقشه رو که ببینیم تقریبا مشخصه دیگه. اینا از کره آمدن. برای همین هم ژاپنیا خیلی دوست ندارن اینو بشنون، چون دعوا همیشه سر این بوده که این اندک تأثیری که در ژاپن هست، در زبان ژاپنی هست از زبان کره‌ای، این به خاطر چی بوده؟ ژاپنیا میگفتن این به خاطر این بوده که یه زمانی ما کره رو اشغال کرده بودیم. کره‌ای‌ها میگفتن نه، این به خاطر اینه که اصلا ما اومدیم ژاپن. حالا میگم ژاپن یا کره، نه اینکه واقعا فکر کنید این دوتا کشور دارن سر این میجنگن. دوتا اسکول آف thought، دوتا مکتب فکری، دوتا گروه از انسان شناس‌ها و دیرینه شناس‌ها و اینا. منتها نکته این نیست. نکته اینه که اولین چیزی که درباره ژاپن می‌خوایم بدونیم اینه که ژاپن کشوریه که خیلی یک دسته، خیلی همگنه، هم از نظر بیولوژیک و هم از نظر فرهنگی. نکته دوم برمیگرده به جغرافی ژاپن. اینو رو نقشه باید ببینیم. ژاپن خب جزیره است. در نگاه اول ممکن حتی فکر کنیم که مثل بریتانیاست دیگه. این یه جزیره در منتهای شرقی اوراسیا، اون یه جزیره در غرب اوراسیا. ولی تفاوت خیلی زیاده. اولا ژاپن خیلی بزرگتر از بریتانیا است. بعدش هم فاصله ژاپن با خشکی‌ها با فاصله‌ای که بریتانیا با خشکی‌ها داره خیلی فرق میکنه. ژاپن دورتره. از نزدیک با کره نزدیکی داره، از بالا با روسیه، ولی به طورت کلی با فاصله‌ای که انگلیس داره با خشکی‌های قاره با فرانسه قابل مقایسه نیست. این اثرش رو در تاریخ هم نشون میده. ژاپن در طول تاریخش بسته به اینکه حالا کدوم روایت رو بپذیریم، یا هیچ وقت اشغال نشده یا اینکه یک بار مثلا کره‌ها حمله کردن گرفتنش خیلی وقت پیش. بریتانیا ولی نه، 4 بار حداقل تا حالا توسط قدرت‌های قاره‌ای اشغال شده. یا از اون طرف ژاپن تا قبل از همین دوران معاصر که پاش برای اولین بار به آسیا باز بشه و لشکرکشی کنه و شروع کنه به جنگیدن، تا قبل از این هیچ وقت نمی‌آمد در خود قاره بجنگه، در حالی که انگلیس تقریبا هر قرنی حداقل یه بار آمده وسط اروپا به جنگ. اینا یه مقداری متأثر از همین وضعیت جغرافیایی متفاوت. درسته که هر دو جزیره هستن، از بالا به پایین کشیده شدن، ولی هم از نظر ابعاد ژاپن بزرگتره، هم از نظر فاصله از خشکی دورتره. نکته سومی که ژاپن رو یه مقدار متمایز و خاص میکنه آب و هواشه. ژاپن کشور خیلی پربارانیه و باران زیادی داره در فصل تابستون. واسه همین بهره‌وری کشاورزی توش بالاست. همیشه بالا بوده. مخصوصا در برنج که هم کار زیاد میبره و هم آب زیاد میخواد و البته محصول زیادی هم میده. بر همین هم با اینکه 80% کشور اصلا کوهستانی قابل کشاورزی نیست، باز محصول زیادی در ژاپن تولید میشه. هم محصول خوراکی زیاد، هم جنگل زیاد. 70% ژاپن هنوز جنگله، که این جنگل زیاد البته یکی از تبعاتش هم اینه که مرتع مثلا نداره و نداشته. برای همین شما گوشت گاو و گوسفند و بز و این چیزا توی ژاپن نمیبینی که معمول بوده باشه در از قدیم. گاو هم اگر داشتن واسه کشاورزی داشتن، نمیخوردن. تنها حیوانی که داشتن و پرورش میدادن برای خوردن خوک بوده.
الان البته میدونیم یه گاوای خیلی خاصی هستن، استیکای خیلی خیلی خاصی هستن که در ژاپن پرورش پیدا میکنن و میان و مثل خیلی چیزهای دیگه ژاپن فوق العاده گرون و بسیار بسیار هم خاص هستن، ولی داریم توی پرسپکتیو تاریخی صحبت میکنیم دیگه. ماهی البته تا دلت بخواد، ماهی و انواع میگو و غذاهای دریایی و جلبک و همه چی بسیار بسیار زیاد داشتن، بسیار بسیار میگرفتن و همچنان میگیرن و خیلی هم میخورن و مصرف میکنن. پس تا حالا 3 نکته گفتیم. یکی گفتیم یک دست بودن ژاپن، یکی جغرافیای خاصش از نظر اون جزیره‌ای که هست و اینا، و 3 آب و هواش. برای اینکه این پرسپکتیو تاریخیمون یه خورده‌ای کامل‌تر بشه، درباره 2 انفجار جمعیتی بزرگ در تاریخ ژاپن هم باید صحبت کنیم. یکی 12700 سال پیش وقتی که سفال درست کردن ژاپنی‌ها، یکی هم 1600 سال پیش وقتی که اینطوری که ما الان متوجه شدیم و میدونیم کره‌ای‌ها آمدن به ژاپن. این 2 اتفاق جمعیت ژاپن رو یهو خیلی زیاد کرد. قصه سفال چیه؟ سفال توی همه تمدن‌ها خیلی مهمه. اون زمانی که اینا به سفال رسیدن نقطه خیلی مهمیه. یه دلیلش اینه که مثلا دیگه میتونن غذا رو بپزن، میتونن آب پز کنن، یه چیزایی که قبلا نمیتونستن بخورن میتونن بخورن، یه سری گیاهایی رو مثلا همه چیو که رو آتیش نمیشه کباب کرد بخوری که دستشون رو به اون جور غذاها میرسونه. غذاهای نرمتر به بچه میشه غذا داد، پس بچه بیشتری میشه درست کرد. یا آدم سن بالا، آدم مسنشون که دندون نداره میتونه غذا بخوره چون غذای نرمتر میشه درست کرد. سن بالا هم که میگیم منظورمون احتمالاً سنی که الان برای ما میان سالی و پایینتر از میان سالیه دیگه. قدم دندوناشون رو زور از دست میدادن، نمیتونستن غذا بخورن، ولی وقتی غذای نرم هست و میتونی بپزی و بخار و این حرفا میتونن بخورن. و تو جامعه‌ای که سواد نیست، کتاب نیست، تجربه چطوری منتقل میشه؟ با زنده موندن آدمای پیرتر و انتقال سینه به سینه تجربه اونا به بعدیا. و به خاطر دلایل دیگه نقش سفال در تمدن‌ها خیلی مهمه. نکته اینه که ژاپنی‌ها خیلی زود به سفال رسیدن، خیلی زود سفال رو اختراع کردن، 12700 سال پیش. و نکته جالبتری که توی کتاب اسلحه میکروب فولاد آقای جرد دایموند من یاد گرفتم اینه که سفال در ژاپن قبل از اینکه کشاورزی جا بیفته اختراع شد. در جاهای دیگه دنیا مثل هلال حاصلخیز منطقه ما 1000 سال بعد از اینکه آدم‌ها شروع کردن کشاورزی به سفال رسیدن. ولی تو ژاپن جرد دایموند میگه که نه، اول اصلا همون موقعی که شکارچی گردآورنده بودن اینا به فناوری سفال رسیدن. انقدر این مسئله مهمه که باعث یک انفجار جمعیت شد در ژاپن. یه مسئله هم هست اون موقعی که کتاب اسلحه میکروب فولاد نوشته شده، ایشون میگه این قدیمی ترین سفالیه که پیدا شده، با 12700 سال سابقه قدیمی ترین سفالیه که پیدا شده. عجیب هم هست چون توی مینلند نیست، توی یه جزیره‌ای پیدا شده، درست شده، به نظر میرسه خیلی جلو بودن و از این یه استفاده هایی میکنه، یه تئوریایی میگه. بعدن ولی سفال قدیمی تری پیدا شد در چین که یه خورده اون تئوریا رو زیر سوال میبره. برای همین من دیگه سراغ اون قسمت‌های کتاب که به نظر میرسه از اعتبار افتاده باشه نمیرم اینجا. منتها نکته‌ای که از اینجا می‌خوایم واسه خودمون برداریم اینه که 12700 سال پیش ژاپنیا سفال یاد گرفتن درست کنن و اینطوری جمعیتشون زیاد شد. یه بار دیگه هم جمعیتشون زیاد شد، یه انفجار جمعیتی دیگه هم داشتن. کی بود؟ 1600 سال پیش، همون وقتی که کره‌ای‌ها آمدن به ژاپن. یا توی روایتی که یه سری ژاپنیا دارن، ژاپنیا رفته بودن کره رو گرفته بودن. اصل قصه ولی اینه، اون آدم‌هایی که در کره بودن اینا انگار کشاورزی رو، برنجکاری برای هوای سرد و یه سری چیز، ابزارسازی رو، ابزار آهنی رو، اینا رو زودتر از مردمان ژاپن یاد گرفته بودن. برای همین اینا پیشرفته‌تر بودن. برای همینم تونستن غلبه کنن به اینها و هول بدن اون کسایی که توی ژاپن بودن، یا محوشون کنن، حذفشون کنن، یا اون کساییشون که میموندن هول بدن به سمت حاشیه شمالی. از جنوب اومدن، اینا رو هول دادن به سمت شمال. خلاصه این که اونطوری که آقای جرد دایموند به ما میگه در کتاب اسلحه میکروب فولاد، یه چیزیه که در واقع تو نسخه جدید کتاب بهش اضافه کرده درباره ژاپن، ساکنین اولیه ژاپن همین مردمان آینو هستن که الان در شمال ژاپن هستن. از نظر قیافه و اینا هم کاملا متمایز هستن با اونایی که ما به عنوان ژاپنی میشناسیم و بقیه ژاپن خیلی یک دست و همگن هستن. حالا اینکه کی اول اومده کی دوم اومدهش خیلی واسه ما مهم نیست دیگه. ما می‌خواستیم یک چند تا نکته اصلی درباره
تاریخ و جغرافیای ژاپن بدونیم، تاریخ خیلی خیلی گذشته ژاپن، و بعد اگر که شما هم دوست داشتید ما هم دوست داشتیم کنجکاوی رو ادامه بدیم، بیایم جلوتر و مخصوصا ژاپن رو در دوران مدرن هم بررسی کنیم. من علی بندری هستم، این کانال یوتیوب بی پلاس. اگر این ویدیوها رو دوست دارید سابسکرایب حتما یادتون نره.